روز هفتم سفره، تو هوای دلپذیر و خنک زمستونی از اتاق که اومدم بیرون، یکم توی تراس چرخیدم، یکم عکاسی کردم، یه صبحونه خیلی خوشمزه زابلی خوردم، غذای معروف زابلی، کشک زرد. بار و بندیلمو جمع کردم و راهی اقامتگاه بعدی شدم. دلم میخواست که هر دوتا اقامتگاه رو تجربه کنم. رفتم بومگردی آینه سیستان. یه بومگردی متفاوت بود به نظرم. آقای علیرضا بارانی و خانمشون فاطمه خانوم با همکاری همدیگه این بومگردی رو ترکونده بودن. خیلی جای خواستنی بود. خودشون از 0 تا 100 مرمت کرده بودن و کلی قصه داشت توش. سریع ازشون یه اتاق کرایه کردم و کولر رو گذاشتم و بدو رفتم برای روستاگردی. روستای قلعه نو روستای نمونه گردشگری توی سیستانه. قدمتش رو سیاحای انگلیسی میگن حدود 160 ساله و اتفاقا تنها روستای کل استانه که معماری قدیم سیستان و اون بادگیرای قدیم سیستان رو حفظ کرده. تمام خونه‌های قدیمیش با معماری بادگیرای سیستان با خشت و ملات گله. همینطوری که توی روستا داشتم میچرخیدم، یهو با امیر مهدی آشنا شدم. یه پسر جوون خوش برخورد و صبور. بهش گفتم میخوام برم ارگ روستا رو ببینم. میای با هم بریم؟ امیر مهدی قبول کرد و با هم راهی ارگ محمد حسین خان نارویی شدم توی روستای قلعه نو. ارگ محمد حسین خان نارویی یکی از بناهای منحصر به فرد روستای قلعه نوه. زیربناش 1400 متر مربع وسط روستاه. سیاحای انگلیسی قدمت این ارگ رو 160 سال قبل میدونن. میشه یعنی اواخر دوره قاجار و اوایل دوره پهلوی. این ارگ 2 طبقه داره. طبقه اول محل ارتباط ارباب رجوعا بوده با مامورای دولتی و خود خان. طبقه دوم محل زندگی خود خان بوده با خانواده‌اش. محمد حسین خان نارویی یه سرداری بوده از رؤسای طایفه نارویی که وقتی پدرش فوت میکنه 2 دوره نماینده مردم بوده توی مجلس. خلاصه آدم مهم و بزرگی بوده. مصالح ارگ از خشت و ملات گله. سقف ارگ برای خنک نگه داشتن و تهویه بادگیر داره. تزییناتش آجر چینیه و الانی که با شما دارم صحبت میکنم در حال مرمته. از ارگ که اومدیم بیرون دیدم مدرسه تعطیل شده و دختر بچه ها از مدرسه اومدن بیرون. وایستادم باشون کلی گپ زدم. اسمتون چیه؟ آتنا، رها، رقیه، یسنا. میخواین چی کاره بشین وقتی بزرگ شدین؟ دکتر بشی؟ همینجا بمونی. شما چی؟ همینجا؟ با هم عکس گرفتیم و راهی شدم. توی کوچه های روستا که داشتیم قدم میزدیم دیدم بچه ها دارن بازی میکنن. خیلی خوشم اومد. یه بازی های دوران بچگی. وایستادم یکم بازیشون رو تماشا کردم. آدمو میبرد به اون روزای بچگی توی کوچه پس کوچه ها که با بچه های فامیل و همسایه و دوست و آشنا بازی میکردیم. سنا و زینب و آریان کلی با هم بازی کردن، ازشون فیلم گرفتم، بعدش هم یکم برام شعر خوندن. درخت میریزه هوا شده کلیستر روی زمین پر از ابر سیاه و سفید رو آسمون رو پوشید دست کلاغه میرن به سوی باغه همه میگن یک صدا آقا. امیر مهدی از بازی پسر بچه ها برام تعریف کرد. فوتبال، والیبال، وسط بازی با توپ باشه، مثلا زرگ سالون بازی بکنید. بازی های سیستانی مثلا سم گل و مثلا دیگه همین قانونشک و اینا بازی های سیستانی و همه اینا رو بازی میکنم. کوچه که رد کردم یکم که اومدم پایین تر یهو دیدم یه خانومی داره با بوزاش سر و کله میزنه. رفتم باش یکم گپ زدم. گفت اسمش بیبی زینبه و با مهربونی و محبت زیادی منو دعوت کرد به خونش. منم از این که قراره برم کلی قصه و داستانای جالب از بیبی بشنوم دعوتشو قبول کردم. حالا شب مهمون خونه بیبی زینبم. من فیلم بیبی زینبو براتون گذاشتم. لینک بالا رو بزنید و ببینید و کلی کیف کنید. روستا رو که یه گشت کامل زدم، امیر مهدی دیگه کار داشت. اون رفت خونه‌شون و همینجوری که توی روستا داشتم میچرخیدم دیدم یه آقا پسری هست همسن و سالای امیر مهدی. باهاش که یکم صحبت کردم گفت اسمش آرمینه و همکلاسی امیر مهدی بود. با آرمین راهی قبرستون قدیمی روستای قلعه نو شدم. من و آرمین داره میبره قبرستون شهر.
قبرستون قدیمی روستا رو دوست داشتم. فضاش خیلی جالب بود. قبرهای پلکانی داشت، یه مقبره هایی داشت، یه اتاقکایی ساخته بودن و یه سری قبرها داخل اون اتاقکا بودن که به نظر من اون اتاقکا خیلی برازنده و مجلل بودن و میگفتن که اون اتاقکا و اون قبرهای داخل مال خوانین و حکمایی بودن که اون قدیما فوت کرده بودن و اونجا دفن شده بودن. خیلی برام جالب بود قبرستانشون. اما فکر میکنم کاوشی اونجا انجام نشده بود، برای همین نه تابلویی داشت، نه توضیحاتی داشت، نه لیدری، نه گایدی. تقریبا خودتون یا باید میخوندین یا به هر حال متوجه میشدین که مال چه دوره‌ای بوده. توی مسیری که داشتم با آرمین میرفتم، یکی از چیزایی که خیلی جلب توجه میکرد برام این محافظایی بودن که روی دیوار خونه ها نصب کرده بودن. خیلی باحال بود. از آرمین که پرسیدم اینا چیه و چطور نصب شده، برام توضیح داد که اینا رو با شیشه و با گل، یعنی شیشه ها رو خورد کرده بودن، با گل اینا رو چسبونده بودن به خاطر دزدا و اینها. ولی خب ترفند جالبی بود با مصالحی که اونجا وجود داشت. برای ناهار برگشتم اقامتگاه. ناهار رو که خوردم، یه گروه خیلی باحالی از شیراز اومده بودن برای سیستان گردی. ما هم با اون گروه راهی چاهنیمه ها شدیم. چاهنیمه ها 4 تا چاله طبیعی هن که البته میشه گفت طبیعی و مصنوعی هن برای ذخیره آب شیرین و آب شرب و کشاورزی برای شهرها و روستاهای استان. اینا چاله‌های طبیعی بودن که تو زمان پهلوی به خاطر خشکسالی‌های زیادی که اتفاق میافتاد یه طرح ژاپنی دادن و طبق اون طرح اومدن یه سری از قسمت‌های این چاله‌ها رو بزرگتر کردن و تبدیل شدن به دریاچه‌های مصنوعی که آب شیرین رو هدایت میکنن از طریق هیرمند و حالا سیلایی که میاد و همه اینا از طریق یه سری کانالا هدایت میشه داخل همین دریاچه‌ها. البته اگه همه چاهنیمه ها در حالت پر و تکمیل باشن، کل گنجایششون میشه 1/7 دریاچه هامون. از این 4 تا چاهنیمه 3 تاش الان خشک شدن و 1 چاهنیمه است که آب داره، چاهنیمه سوم. اونجا کنار چاهنیمه بودیم، اونجا رو تماشا کردیم. آدما بعضی وقتا میان برای ماهیگیری اونجا و پیکنیک و خلاصه یه جای تفریحی و جالبی هست برای مردم و البته نزدیک روستاه. کنار چاهنیمه بچه‌های باحال شیراز کمی از آهنگای اصیل و قدیمی و نوستالژیک شیرازی خوندن و حالمون خوشتر شد. یار مبارک بدا ایشالله مبارک بدا سیاه مستن هر یک به زبان حال با من گفتن کوکوزه گر و کوزه خر و کوزه فروش وقتی از خونه عزم سفر میکنی دل میگه اومد هی وقتی از کوچه ما گذر میکنی دل میگه اومد هی. موقع برگشت از چاهنیمه ما نزدیکای روستا پیاده شدیم که بریم سر وقت یکی از جاهای خیلی باحال که میگم اون بخش حاکم نشینش اون قسمت. الان ما میریم اون بالا که بهش میگن قلعه کهنه، همون قلعه نو قدیمه. در حقیقت همون جاییه که قبل از اینکه آدما مهاجرت کنن به این قلعه نو اونجا زندگی میکردن. میگفتن حدود 1200 سال قدمت داره و وقتی تو سفرنامه سیاحای خارجی حرف از قلعه کهنه میشد منظورشون همین قلعه بود. بعدش مردم روستا مهاجرت میکنن و این قلعه نو ساخته میشه. این روستا چون روی یه تپه بلند قرار داشت بهش قلعه میگفتن. در حقیقت یه جور روستا بوده. شاهنشین داشته، ارگ داشته، برج و بارو داشته. خیلی جای باحالی بود ولی تقریبا الان دیگه یه جورایی مخروب است. آقای بارانی صاحب اقامتگاه آینه سیستان در روستای قلعه نو و دانش آموخته رشته مرمت آثار تاریخی بودن که اون خونه قدیمی رو مرمت کردن و الان اقامتگاه بومگردی شده. وقتی برگشتم روستا شب رفتم خونه بیبی زینب. داستانشو بشنوید، خیلی جالبه. از خونه بیبی که برگشتم اولین شبی بود که توی بومگردی آینه سیستان اقامت داشتم. اقامتگاه یه طوریه که همه جاش بوی اصالت میده. تو بهترین و قدیمی ترین اتاق این بومگردی سکونت داشتم. یه اتاقی بود با قالیای سیستانی، با کناره ها و بالش های زیبای زابلی و یه تخت سنگی با دیوارای دستکن. اصلا نگم از حس و حال و فضاش که بی‌نظیر بود و بعد از اون روز شلوغ واقعا خوابیدن توش کیف داد. شب یه خواب مشتی کردم و الان صبح روز 8. صبحونه
املت دارم با نون به سیستان تو اتاق دستکند روی قالی سیستان و کناره ها و بالش های زیبای زابلی. صبحونه رو زدم بر بدن و آماده یه روز پر انرژی و شلوغ و پر از آثار تاریخی و خفن شدم. از خونه که زدم بیرون امیر مهدی و میلاد رو دیدم و پیاده راهی دهانه غلامان شدیم. یه چیزی هولوش 7 کیلومتر پیاده روی کردیم و رسیدیم. اما مسیر خاکی بود. بچه‌ها عین من مشتاق ولی حسابی صبور و سرزنده. تنها شهر خشتی و گلی دوره هخامنشیان دهانه غلامانه. یه عده از باستانشناسا و مورخا معتقدن اسامی که تو بعضی کتیبه ها هست به نام زرنگ، زرنج، زرنگ‌ها، زرک، اینا همه منظورشون همون دهانه غلامانیه که توی سیستان نزدیک روستای قلعه نوئه که مربوط میشه به دوره هخامنشیان. یه شهر کامل پر از محله‌های مسکونی، اداری، صنعتی و نظامی. ساختمان‌های بزرگ و کلی ستون، عبادتگاه، نیایشگاه و حتی بعضی معتقدن که یه جایی شبیه سردخونه است. حالا براتون توضیح میدم چرا. تنها مکانیه که مال هخامنشیاست و تو شرق فلات ایرانه. جهت درا و پنجره ها رو طبق اون قانونی که توی سیستان وجود داره به خاطر بادای 120 روزه کاملا رعایت کردن و جنوبی شمالی ساختن. کل بنا از خشت و گله. برای مراسم روحانی آتشدان داره. بعد از اینکه شهر رو میسازن احتمال میدن به خاطر خشک شدن بستر رودخونه هیرمند از اونجا مهاجرت میکنن و شهر متروکه میمونه. شهر کامله اما برج و بارو نداره. شاید نشون میده که امنیت اون زمان اونجا خیلی زیاد بوده. محل زندگی اشرافیان از مردم عادی توی شهر جداست. قسمت مذهبیش اجاق داره، محراب داره، آتشدان داره، سکو داره، قربانگاه و نیایشگاه داره. قسمت صنعتیش خیلی چیز جالبی که داشت این بود که دیوارا انگار که قبل از اینکه دیوار تکمیل بشه توش یه سری لوله‌های سفالی کار گذاشتن، بعد دیوار رو روش کار کردن. خیلی هم دیوارای ضخیمی داشت، انگار که مثلا از اونجا وقتی جریان آب عبور می‌کرده باعث خنک شدن اونجا میشد، چیزی شبیه سردخونه. برای نگهداری مواد غذایی احتمالاً که فاسد نشن. مورخا و کارشناسان معتقدن که مردم یه چیزی هولوش 150 تا 200 سال توی دهانه غلامان زندگی کردن و چون خیلی تمیز باقی مونده، نه آثاری از خرابی و شکستگی و اینها باقی مونده و بسیار تمیز و مرتبه، معتقدن که شهر کاملا با نظم و ترتیب تخلیه شده، هیچ جنگ و خونریزی و آتش سوزی در کار نبوده. خیلی وجه تسمیه اسم دهانه غلامان مشخص نیست، اما اینجوری میگن که یه تنگه طبیعی وجود داشته تو نزدیکی دهانه غلامان که محل ورود به فلات ایران بوده که توی سده‌های قبل محل ورود یه سری برده‌ها مخصوصا برده‌های آفریقایی به داخل ایران بوده. برای همینم بهش میگن دهانه غلامان. اونجا رو کلی چرخیدیم و موقعی برگشتن بچه‌ها حسابی خسته شده بودن. باد شدید از دهانه غلامان پیاده میریم به سمت روستا، به این امید که از جاده یه ماشینی رد شه ما رو برداره. هیچکی نمیاد. داشتیم همینطوری پیاده می اومدیم که این ایسان برامون نگه داشت و پریدیم بالا و بچه‌ها کلی خوشحال شدن. آخر ماشین گیر آوردیم وسط جاده. بچه‌ها از روستا پیاده رفتیم تا دهانه غلامان، پیاده برگشتیم. بعدش که رسیدیم دم روستا خسته کردم بچه‌ها رو. فکر یه 15 کیلومتری اومدیم ما، اما سرانجام رسیدیم به روستا. نزدیکای 10 رفتیم. الان دور و بر 12:30 درسته؟ آره 2 ساعت و نیم پیاده روی کردیم. بهشون گفتم من میخوام برم یه جای دیگر رو ببینم، اگه میاین که با من بیاین، اگه نه خودم میرم دیگه. اونا هم کلی ذوق زده و گفتن میان. رفتیم کنار جاده وایستادیم، کلی منتظر ماشین که ما رو ببره قلعه یا آتشکده کله کنگ. متاسفانه مثل بیشتر آثار تاریخی تخریب شده بود و تقریبا چیزی ازش باقی نمونده بود. آتشکده کله کنگ ملقب به کوه زرتشت یه آتشگاهی بود و قلعه‌ای بود باقی مونده از دوره اشکانیان و ساسانیان، یعنی میشد دقیقاً دوران قبل از ورود اسلام به ایران. میشه گفت منطقه مسکونی زرتشتی‌ها بوده، محل سکونت خوانین نارویی بوده.
ظاهرا طایفه نارویی طایفه بزرگی بوده توی منطقه سیستان. الانم فکر میکنم از طوایف خیلی مطرح سیستانن. مصالح این قلعه مثل بیشتر قلعه های دیگه خشت و گل بود، کاملا نیاز به مرمت داره و تقریبا مخروب است. اونجا رو دیدیم و برگشتیم روستا. وقتی بچه‌ها منو بردن روستا گردی کردیم، کلی رفتیم جاها رو دیدیم. به نشونه تشکر وقتی برگشتیم روستا بردمشون سوپرمارکتی روستا و ازشون خواستم که هر چی دوست دارن بردارن. هر کاری کردم هیچی بر نداشتن و واقعا من از خود این بچه‌ها کلی یاد گرفتم که چقدر آدم میتونه قلبش بزرگ باشه و سخاوتمند باشه و چقدر میتونه چشم و دل سیر باشه. کمی استراحت کردیم و شب با آقای بارانی رفتیم دیدن بیبی. اینه یک جای خبر. کلی قصه داشت، برامون حرف زد و کلی درد کشیده بود تو زندگیش. اینجا چیز لازم داری بر خود خونه؟ چیز تو مشکل داره؟ می اگه میشو خیلی کنجاک میکنم کنم که اخچالی سخت بر چه در خونه میره؟ در خونه مرا کنم و حالا که براخ نکم بله. آخم بندی زنم نه او خونه مگه خشتی نیا؟ نه خب که چرا دید چرا چیز است مگه خشتی نیا؟ خشتی خب او فرق نمونه. خب بر چه اونجا میره؟ خب باویش دست کردش مخم یه گمر که مصابش اشتافتا گوششتا مدارم خونه اشتا مالا دل برکنم خونه خلمشو دل برکن میشه تا چای خیراتت بشو بیار چای چیزه نه لبه افغانستان جامیلک باز اونجا شمزه چیزم برای دو کیسن مکم برای غذا را که اینجا تو درست می نمیاره بر تو؟ نه خود مزد سرم پیتنی اونجا اگم ترسکو بله خدای حضرت عباس یکش مرا مثل گل دستای ما امروزا خیشما کمک کن. سالم باشی. سلامت باشی. مثل گل دستای ما امروزا خیراتت باشی. قربونتون برم، خدا نکنه. سلامت باشی بیبی جان. سلامت باشی بیبی جان. این که میرا دختر خانم نخریم شما چرا سرده دستت؟ دمی بیبی چشمت چی شده؟ چشمه خیراتت بشه خانم جان میرفتو بر بیابو بوتا میزد و کرتا میزد و لاچه و گجلت میارد و چاگون لاجیز خبیری نمیکرد شش بابم غدا مند ششتا میرفتو نمو لاچه و گجلت جمع میکرد و میارد و بستندید اونجا نومه پخته شو اکروز براتو برا با بیابو بمیرا براتو یه اون چشمه داشت اینه باستو دیگه زین میبینم براتو دختری دست براتو ایچی نشو چیزه بر داخل چشتو؟ فهمی دختر فهمید. تو سیخ برافتی تو لاچه برافتی هیچ فهمیدم من فشارم بالا بزن تب شدم وقتی که فشار عدشم مگری پس گردن نسر نمگرافت گناه که بیبی نمونه آکام رنگوش بیبی ریش نبوس من بچه ها تو اینجا دنیا آوردی بیبی؟ همینجا انجا که دنیا اردال از انجا دل برکن میشو آخ جان چند تا بچه داری؟ نه ششتا یکم که با بیبی وقت گذروندیم برگشتیم اقامتگاه. خوب میشیم. خدا نخوب کنه کشمه خیمه کمک کن. من رفتم همومو یه دوشی گرفتم، برگشتم دیدم برام شام آوردن بدون اینکه شامی سفارش بدم. اینقدر این دوتا صاحب اقامتگاه نازنین بودن و مردم دار. اگه گوش دادن به سفرنامه سیستان و بلوچستان براتون جالب بوده و ویدیوها رو دوست دارید، لطفاً ویدیوها رو لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید تا یوتیوب اون ویدیو رو برای آدمای بیشتری نشون بده، تا مردم بیشتری با استان سیستان و بلوچستان و مردم نازنینش آشنا بشن. ویدیوی بعدی میبینمتون.